بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستا، من هستم ولید در خدمت شما. خدا کنه که ساعت داشته باشین. در ویدیو قبلی ما شما این موضوعات خواندیم. در این ویدیو ما بر شما این موضوعات درس میتم. اول ما شما کدام کتاب میخونیم، یعنی ما درس از کدام کتاب براتون میتم. ما درس از این کتاب براتون میتم. پایتون کراش کورس سکند ادیشن باش که نشانتون بتونم کاورش هم میتونید که شما این دانلود کنین به شکل فری یا مفت. این دانلود کنین از اینترنت. ما کتاب بکشم براتون. این کتاب است، کاورش براتون نشان بدم. این دوستا این کتاب ما شما میخونیم. این کتاب است که از روی از این ما درس میتم شما را و این میتونین که از اینترنت دانلود کنین باش که ما طریقش را براتون نشان بدم. در براوزرتون نشته کنین که این را نشته کنین allitebooks.org. این را نشته کنین. شما را میانه در این پیج در اینجا در سرچ باکس نشته کنین مثلا که پایتون هم میخواین درباره پایتون. این پایتون سکرول داون کنین بیاین این کتاب شما. من کتاب را که درس میتونم میتونین که از شما به طریق مفت یا فری دانلود کنین. خب پابلشش در کدام در سال بسیار جدید، کتاب جدید در سال 2019 ساخته شده. این سال میتونین که فرمتش PDF یا EPUB دانلود کنین. خب این شد درباره کتاب که براتون گفتم. این کتاب درس میتم. خب حالا میم که دیگه چی، اول ما تصمیم گرفتیم که تنها این کتاب براتون درس میتم و پایتون بر شما میآموزم. ولی من گفتم که پیش خود فکر کردم خود کتاب که شما خوانین معلوماتون ما پروگرامینگ پایتون هم میفهمین و خودتون کار میکنین. ما یک راه پیدا کنم براتون که بتونین شما سرتیفیکیت هم بگیرین و امتحان بتین آنلاین. این پس ما چی کردم گفتم بیایم خیلی براتون این پایتون را در W3 سکولز که نشته است که چی پایتون معلومات داده و پروگرامینگ پایتون تشریح کرده و درس داده و هیرم بر شما همچنان در لابلای می درس در همراه می کتاب براتون درس بدم که تا بتونید شما اینی W3 سکول است. اینی وبسایتش است، شما نشته کنین در وبسایتتان در وب براوزرتان نشته کنین که w3schools.com برین. در اینجا مثلا اینجا بیاین باش. من براتون اول از این سر نشته کنم براتون w3school.com. اینجا که بیاین شما اینجا بیاین سعی کنین ببینین که نشته است پروگرامینگ لرنینگ پایتون. در پایتون برین. اینی شد پایتون که در W3 سکول درس میده و ما کوشش میکنیم که هم کتاب در جریان همی کورس و هم پایتون از W3 سکول بر شما درس بدم که تا شما وقتی که پایتون میخواین و ویدیو ما را تکمیل میکنین، یعنی مکمل ویدیو ما را میبینید درباره پایتون آن تا بتونید شما سرتیفیکیت پایتون از W3 سکول به دست بیارین. خب میگه سرتیفیکیت چی رقم وقتی که شما ما این موضوعات براتون همچنان کوشش میکنم درس بدم و درس میتونم براتون و اینجا در پایان که بیاین این پایان اینجا نشته است که کویزش هم میگیرین. وقتی کویزش امتحان دادین باز اینجا نشته در پایان آخر نشست پایتون سرتیفیکیت. این پایتون سرتیفیکیت باز شما را این رقم یک سرتیفیکیت شما را میته. وقتی شما کامیاب شوین این سرتیفیکیت میتونین و ها همچنان سرتیفیکیتی که شما میگیرین باید از شما تقریبا get certificate $95 است یا آینه قیمت سرتیفیکیت $95 باید از شما تحویل کنین تا امتحان بتین و بعد از امتحان باید سرتیفیکیت روان کنه. خب این شد W3 سکول. میایم در بخش انستالینگ و دانلودینگ پایتون. خب ما براتون هم در ویندوز که چطور در ویندوز انستال کنین پایتون و استفاده کنین و همچنان براتون هم در لینکس نشان میدم. خب دوستان آمدین در ویندوز. میخوایم که در ویندوز انستال کنیم پایتون. ببینیم که اول ویندوز ما پایتون داره یا
نداره، به خاطر که بعض ویندوز زیادتر از ویندوز که اینستال میکنی پایتون داشته نمیباشه، مجبور هستی که اینستال کنی. سعی که اول میبینیم، اول چک میکنیم که داره ویندوزی که ما استفاده میکنیم یا نداره پایتون. آن میایم در سی ام دی در رن میریم، نشته میکنیم سی ام دی رو باز میکنم، میبینیم که پایتون هست یا نه. چی رقم نشته میکنیم؟ میگیم که پایتون، میگه نه، میگه پایتون نداری. خب پایتون نیست پیش ما چی کنیم؟ بگیم باید دانلود کنیم پایتون در ویندوز خود. میایم اول چک میکنیم که کامپیوتر ما یا مادربرد ما چند بیت است، 64 بیت است یا 32 بیت است. میایم در بالای کامپیوتر رایت کلیک میکنم، پراپرتیز میرم، میبینیم که نوشته است اینجا این سیستم تایپ 64 بیتس اپریتینگ سیستم. پس ما چی کنم؟ پایتون که compatible است با همراه 64 بیتس اپریتینگ سیستم، همراه امور دانلود میکنم. میایم در چیز در براوزر خود، در براوزر خود میایم در گوگل نوشته میکنم، اینجا باش که براتون نوشته کنم، اینجا گوگل اینو ما نوشته کردیم که دانلود پایتون for Windows 7 64 bits. شما همچنان امیر نوشته کنیم اگر انتر کنین. اولین لینکی که بر شما اینجا متوجه باشین که در اینجا که نوشته www.python.org اینمی آفیشال وبسایت پایتون است و همیشه کوشش کنین سافتور را که دانلود میکنین از آفیشال وبسایتش دانلود کنین. از مثلا اینجا نوشته است که پایتون دانلود کرده میری این www.filehorse.com میتونی از این دانلود کنی، ولی این آفیشال وبسایت نیست. که همیشه این مردمایی است که مثلا هکرها سیگاپاس امی به حساب پایتون براتون میتونی از دانلود کنی و در ضمن پایتون یا به حساب هم کدش میگیرن، در بینش یگان کد دیگه میپرن از خود که سبب چی شود که بتونن کامپیوتر شما را اپراتینگ سیستم شما را هک کنه. ولی بسیار متوجه باشین در این گپ که همیشه چیز وبسایت یا اپلیکیشن یا سافتور را که دانلود میکنین از آفیشال وبسایتش دانلود کنین. اینما میایم در پایتون، در آفیشال وبسایت پایتون میرم، این در آفیشال وبسایت پایتون آمدم، میگم که دانلود، میایم کلیک میکنم دانلود. خیلی برای کدام می دانلود میکنی؟ برای کدام ویندوز اپراتینگ سیستم؟ با کدام اپراتینگ سیستم دانلود میکنی؟ من میگم با ویندوز اپراتینگ سیستم دانلود میکنم. خب میگه لیتست ورژنش کدام است؟ پایتون 3.7.4 اینی است. خب من میگم که دانلود میکنم کدام این بیاین شما بالای executable installer دانلود ببینید x86 به حساب 32 بیت است. از ما چند بوده اپراتینگ سیستم مادربرد ما چیز 64 بیت. ما میگم که executable 64 بیت و ما دانلود کو. این دوستان دانلود شد، بالای زی کلیک میکنم. ببینین دوستان بسیار مهم است اینجا که وقتی که اینستال میکنین یک وبسایت، یک ببخشید یک اپلیکیشن یا سافتور، پابلیشرش متوجه باشین. پابلیشرش که اینجا ببینین نوشته است که پایتون سافتور فاوندیشن. پس چیز است سافتور را که دانلود کردیم اوریجینال است، از خود پایتون سافتور فاوندیشن است. اگر به حساب نباشه باز اینجا براتون نوشته میکنه یا سرتیفیکیت مو وبسایت خلاص از وقتش خلاص شده باشه شما که دانلود کنین، اینجا براتون نوشته میشه unknown به حساب یعنی خطر داره. و ببینین که مو چیز دارم انتی ویروس دارم براتون الارم میده که این خطر داره. پس من رن میکنم و وقتی که رن میکنیم متوجه باشین که اینجا اینی را تکمار کنین add python 3.7 to patch که به شکل درست و در سیستمتان انستال شوه. میگم install now. and دوستا successfully install شد. حالا چک میکنیم میبینیم که پایتون انستال شده نشده. اول ما میبینیم که اینجا نشسته است پایتون 3.764 بیتس انستال شده. بالای زیر رایت کلیک میکنم، میگم که پراپرتیز با ما موقعیتی که پایتون انستال شده امور در کامپیوتر ما به من نشان بده. میگم open file location and اینجا انستال شده. ما چی میکنم؟ من میگیرم میگم اینی path
اینی به حساب آدرسی که هست برام از کامپیوتر ما که تا ما انستالشن پیدا کنم ما که کپی میکنم میایم در سی ام دی اینجا سی ام دی باش که من براتون سی ام دی واس کنم. یعنی پیشتر براتون اینجا نشته کرده بودم که اینجا گفت که نمیشناسشه، اینجا نمیشناسم. پس من چی میکنم؟ میگم که سی دی دمو فولدر که پایتون اینستال شده او را چیز میکنم، سلکت میکنم. این دمو فولدر آمدم این حالا من نشته میکنم. پیشتر نشته کردم که وقتی پایتون نشته کردم گفت که نمیشناسمشه، ویندوز گفت من نمیشناسم میره. حالا من نشته میکنم که پایتون این دوستا حالا میبینین که این اینستال است. کدام ورژنش اینجا نشته است، اینو باش کنم براتون مارکش کنم. اینجا نشته است این پایتون 3.7.4 ورژنش اینستال شده و اینی وقتی که شما اینی 3 علامه بزرگتر یا کوچکتر که بگیم میشه این از اینی علامه را وقتی که سیدون شدیدین بفهمین که این در پایتون شما کودینگ میکنین، یعنی در ترمینال پایتون شما داخل شدین. فعلا مثلا اگه ما پروگرام اینجا نشته کنم که مثلا کد کنم پایتون یک چیز مثلا پرنت و ما چی کو پرنت کو هلو ورلد پرنت کو اینه ببینین دوستا اینه پرنتش کرد بر ما. پس چیز هست اینجا که هست ترمینال پایتون است. خب این شد درباره پایتون در ویندوز اینستال شد. وقتی کسی که لینکس استفاده میکنه، من خودم لینکس استفاده میکنم اپراتینگ سیستم ما یکی از ما ویندوز در ورچوال ماشین یا ویم ویر رن کردیم ولی اصلا اپراتینگ سیستم ما که هست که لینکس است. ما لینکس استفاده میکنم. من لینکس چی رقم اینستال میکنم که اول ما چک میکنم ببینم که دارم یا ندارم. یه ترمینال لینکس هم هست اپراتینگ سیستم اصلی که من فعلا استفاده در کامپیوتر من لینکس است. ما اول چک میکنم میبینم که دارم یا ندارم. خب میگم که ببخشید پایتون به من نشته که ورژنش چی است. میگه ورژن پایتون تو که فعلا هست میگه که 2.7 است. خب 2.7 خب سابقه است. ما خب گفتیم که ورژن 3 را میخوانیم. باش ما سعی کنیم که ورژن 3 ما دارم یا ندارم. پایتون باز اینجا نشته که 3 این چیز ورژن دارم ندارم. بله دارم. اینه پایتون ورژن 3 هم دارم 3.6.8 ورژنش است. پس ما چیز ما اگر نداشته باشیم چی رقم دانلود میکنیم؟ شما چی رقم نشته میکنین در کتاب بخواین دانلود کنین؟ نشته میکنین که sudo apt install python 3. ببینید که ما دارم فعلا میگه که تو از تو اپدیت است ورژن اپدیت داری نه و جدیدترین ورژن رو تو استفاده میکنی. ضرورت به این نیست که تو دیگه انستال کنی. اگر کسی نداشته باشه باز میتونید با استفاده از اینی کامند میتونین که پایتون انستال کنین در کسی که اپراتینگ سیستم لینکس استفاده میکنه. خب دوستان حالا شد تمام از هم پایتون در لینکس چک کردیم و هم در ویندوز چک کردیم و در ویندوز انستال کردیم و در لینکس هم همچنان انستال است. حالا میگیم خیلی یک سافتور انستال کنیم که مشخص یا مخصوصا برای پایتون و پروگرامینگ پایتون آن ساخته شده باشه. کتاب که نشته کرده که باید از شما استفاده کنیم عبارت از سبلاین است. من وقت انستالش کردیم و بازم چی میکنم میره از کامپیوترم دیلیت میکنم و پس سر براتون انستال میکنم و دیلیتش کردیم که باز من انستالش میکنم. اینجا این شارتکتش هست که شما بفهمین که integrated environment باشه. من کلوز کنم. اینی رو بوده که ما اینو دیلیت کنم. باش که دیلیت کنم. این آمدم میایم اینجا میایم گوگل نشته میکنم که sublime text editor for python یا اینو می اولش میگیریم. اینو بیاین ببینید که بازم پیشتر براتون گفتم که sublime است و از آفیشال وبسایتش ببینید که نوشته sublimetext.com. من اینو اوپن میکنم.
اینجا نشته است که بر کدام ویندوز میخوایم، کدام اپراتینگ سیستم میخواین دانلود کنین. من میگم که از من ویندوز است. کدام ویندوز است؟ بیشتر نشون دادم 64 بیت است. من اینجا اینستال میکنم. این هم گرفتم، این اینجا اینستال میشه. این اینستال شد، رنش میکنم. این رن کردمش. من پتش در دیگه جای میگیرم. در اینجا بیشتر من اینستال شده، من دیگه جای میگیرم. من در درایو کدام درایو بگیرمش؟ ویندوز درایو سی. مثلا من میگم در درایو سی چون این ورچوال ماشین است، دیگه درایو ندارم. میگم که در پروگرامز باش که در جای دیگه بگیرم. اینه در یوزرز میگم که زورین. در کجا؟ مثلا در دانلودز زورین و من انستالش کن. next install. دیدین بیشتر میده هیچ ایرر مسیج نده به خاطر پتشه. دیگه جای انستال کردمش. خب این آمد باش که میایم چک میکنیم که انستال شده نشده. چیز ما سبلایم ما سبلایم تکست این ببینید نشته است سبلایم تکست ادیتر 3 این آمد. خب ایره به نام integrated development environment میگنش. نیو فایل بگیرم ایره دیلیت کن. نو مثلا اینجا نشته میکنم که print and hello python build save مثلا در desktop save شد. ناله میم بلتش کو. نه میبینین دوستا که نشته کرد پایتون hello python. اینجا اومد آوتپوت شما. وقتی که شما هر کد رن میکنید باش من کد دیگر براتون رن کنم که او رو ببینید شما. مثلا من میگم که اینی کد هست. مثلا اینجا میگم save tools. میتونه که شورتکت هم استفاده کن. کنترل بی بیلت میکنش. به خاطر از این کد براتون آوردم که شما ببینید که رنگ هر چیزتان هر بخشتان براتون رنگ نشان میده. بسیار یک IDE خوب است. میتونین از استفاده کنید. بچه در کتاب هم ریکمند کرده. این می فاکشن رو که استفاده کرده. این ببینید اینجا ما مثلا باز براتون کد تشریح میکنم که اینجا چیزا کرده که جان اول امی کد ما رن کرده، هلو ورد رن کرده. باز نتیجه اینی کد بر ما نشته کرده اینجا که این جان دیو چیز است که نشان داده. این یک جان دیو. بازی کد ما براتون میگم که چی است و چی میکنه. خب خدا کنه که فهمیده باشین از اینکه چی رقم آیدی استفاده کنید در ویندوز و این بود در ویندوز. خب دوستان عزیز you should download و installing the IDE integrated development environment of Python یا برای پایتون که هم من نشانتان دادم چی رقم دانلود کنین و چی رقم اینستال کنین کسایی که ویندوز آپریتینگ سیستم استفاده میکنه. خب اگر کسی میخواست که در لینکس اینستال کنه سبلایم لایسنس میخواد از پیشش. اگر بازم کسی میخواست بر من در کامنت نشته کنیم و براتون طریقش هم میگم چطور او را اکتیویت کنین یا امو لایسنس کی را استفاده کنین و براتون سبلایم قابل استفاده بسازین. خب خدا کنه که از ویدیو ما چیز برداشت کرده باشین. اگر کدام سوال داشتین یا براتون کار نمیکرد امی طریق اینستالیشن ما بر ما در کامنت نشته کنین. ما او را میخوانم و ما ببینیم که چی مشکل است بر شما و مشکل شما را انشالله حل میکنم و براتون پس در کامنت جواب میدم. تشکر از همه شما. خداحافظ فعلا.